امروز یه جلسه دیگه از جلسات آموزشی مربوط به ترسیم پله در رویت رو با هم داریم. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف شما همراهم. اگر تا به این لحظه این کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندی، که به صورت روزانه من سعی میکنم که آموزش های بروز و کاربردی نرم افزار رویت رو براتون آپلود کنم. در این جلسه قرار مطالب مربوط به نویزینگ و رایزر رو در قسمت ادیت تایم با هم دیگه بررسی کنیم و تنظیمات اون رو آموزش بدم. اوکی، بدون معطلی وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. نویزینگ هم که گذاشتیم روی 2 سانت و حالا میتونیم به نویزینگمون هم پروفیل بدیم، یعنی پروفیل های مختلف حالت نویزینگمون میدیم. یه حالت نویزینگ نرمال بدیم. یه پروفیل به نویزینگمون میدیم که مناسب باشه. مثلا یه نویزینگ با ریدیوس 40 میل میدیم. خب به نظر من اوکیه. و گزینه بعدی که اینجا وجود داره و بسیار جالب و جذابه، اپلای نویزینگ پروفایله. اپلای نویزینگ پروفایل چند حالت داره، 4 حالت داره. یکی فرانت اوندیه، یعنی فقط قسمت جلویی تریتمون یا نویزینگمون حالت پروفیل رو بگیره، که همین مدلیه که الان شما دارید مشاهده میکنید. حالت دوم حالتیه که فرانت اند لفته، یعنی قسمت جلویی و چپ. اگر اپلای کنیم، اوکی کنیم و اوکی کنیم و پله رو بچرخونیم، میبینید که حالت پروفیلمون به سمت چپش هم چرخیده و قسمت راستش این پروفیل رو همچنان نداره. آره، میبینید این سمت صافه ولی در این قسمت پروفیل به صورت گرد شده. خب بریم وارد ادیت تایپ بشیم. دوباره ران تایپ رو میزنیم و اپلای نویزینگ پروفایل رو میذاریم روی حالت فرانت اند رایت. اپلای میکنیم، میبینید که حالا قسمت چپمون صاف شد، قسمت چپ تریت هامون صاف شد و قسمت راستمون پروفیل به خودش گرفت. مورد آخری که اینجا هست، 3 طرف تریدمون این حالت پروفیل رو به خودش بگیره، یعنی فرانت و لفت و رایت. اپلای که کنم، میبینید هر 3 طرف این پروفیل رو داره. بریم سراغ پنل بعدی که پنل رایزره. رایزر اگر یادتون باشه این قسمت ارتفاعه، یعنی این قسمت عمودی پله هست. بذارید من این رو اوکی کنم، بچرخونم که ما رایزر رو داشته باشیم. خب الان ما هیچ رایزری نداریم. بریم داخل ادیت تایپ. ران تایپ رو میزنیم. به محض اینکه رایزر فعال میشه، رایزر متریال هم اینجا فعال میشه. رایزر ها معمولاً ضخامتشون نهایت تا 2 سانته، بیشتر از 2 سانت معمولاً نمیدن و غیر اصولیه. و مورد بعدی که اینجا وجود داره حالت اسلنتده که میتونه حالت مورب رایزرمون داشته باشه. اپلای کنیم، اوکی کنیم، اپلای اوکی و چرا نشد؟ دوباره باید چک کنیم ببینیم که دلیلش چی بوده.
زاویه‌مون احتمالا خیلی کمه. این رو میذاریم روی 1 سانت که خیلی کمه، روی 2 سانت اپلای میکنیم. اسلنتد رو اینجا نشون نمیده به خاطر اینکه حالت پلمون مناسبش نیست. میبینید بازم امتحان کردم نشون نمیده. توی پله های مدل های دیگه اسلنتدش رو بهتون نشون خواهم داد. و میریم از اینجا به رایزرمون متریال بدیم. من میام یه متریال استیل میدم که بیشتر خودشو نشون بده. اوکی میکنم و اپلای میکنم که تفاوت رنگی بین تریت و رایزر وجود داشته باشه. مورد آخری که اینجا قابل ذکره و بسیار مهمه حالت قرارگیری رایزر و اتصال اون به تریت ها هستش که اگر اینجا رو باز کنیم میبینیم که 3 حالت اتصال وجود داره. یا اینکه رایزر تا پشت تریت ها بره، همین حالتی که الان هست، یعنی رایزر تا اینتا رفته و تریت اومده روش نصب شده. دومین موردش اینه که تریت رفته، تریت بره زیر رایزر قرار بگیره که به این صورته. و مورد سوم اینه که جفتش به هم وصل بشه که خیلی کاربردی نیست، بیشتر یکی از این 2 مورد استفاده میشه. اپلای کنیم و خب به نظر من نمای قشنگتری هم خواهد داشت. و مورد دیگه اینجا نیست که بهش اشاره کنم. البته حواستون به این باشه که رایزر پروفایلمون هم قابل تغییره و از اینها میتونیم رایزرهای متفاوت بهش بدیم، حالتهای متفاوتی بگیره رایزرمون. و همچنین حتی خودمون میتونیم از قسمت فامیلی ها رایزر مد نظرمون رو بسازیم و اینکه لود کنیم داخل پروژه و از اون استفاده کنیم. اوکی میکنیم. خب اینم یه جلسه دیگه از جلسات آموزشی مربوط به ترسیم پله در نرم افزار رویت. بچه‌ها کامل یاد گرفتید که چجوری در ادیتایر بیاین نویزینگ رو برای پله تنظیم کنید، بهش ضخامت بدید، بهش پروفایل بدید و همچنین کامل با رایزر آشنا شدید و همچنین اطلاعات مربوط به رایزر رو کامل براتون توضیح دادم که چجوری باید تنظیم بشه. اگر با مشاهده این ویدیو باز هم به مشکلی برخوردید حتما کامنت کنید، من پاسخگو هستم. و اگر این ویدیو براتون مفید بود لایک کنید و برای دوستان مهندستون شیر کنید و همچنین مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.